الا شاداب ساحل ها به قدر آبهای جاری باید رسید امروز که روز خشک خواهد شد. الا زیبای محفل ها به قدر هر چراغ دوره می باید رسید امروز که روز از شمال حادثه خاموش خواهد شد. الا رهجوی منزل ها به قدر رهکشای اولین باید رسید امروز که فردای شما هم یک زمان دوش خواهد شد. شما امروز اگر از طالع و بخت و نصیب خویشتن مستید، در آغوش بهشت دلبران گلبدن مستید، ز عطر گیسوان و کاکلان پرشکن مستید، زمان ذوقتان از کار دنیا پیر خواهد شد، زمان نوبت بزم محبت دیر خواهد شد. الا بی عقل و بی غم ها که فرق صورت و سیرت نمی دانید، به قدر نازهای یار می باید رسید امروز، به قدر لحظه دیدار می باید رسید امروز، به قدر ساق سیمین و به قدر چهره بیچین، به قدر یار گل رخسار می باید رسید امروز، بهار جلوه‌اش پژمرده و بی نور خواهد شد. به پای آن نهالی که نشسته با نگار خوش، دمی از عاشقی دارید نقد روزگار خوش، نمی دانید روز شاخهای آن شما را چوب بامی گور خواهد شد. به بزم پیش چشمان شما گر یار می رقصد، به خود چون موج می پیچد، ز سر تا پای می لرزد، اگر قدرش نمی دانید همچون زهره رقاص روزی تا فلک ها دور خواهد شد. الا ای صاحبان وقت خویش دریابید، شما حالا جوان و کامران و شادمان و زنده داخل، چو روزی بر مزار سرد می خوابید، اجل بهر شما فرصت نخواهد داد که هر نادیده را بینید، گلی ناچیده را چینید و یک دم در غم گم کرده های خویشتن گریید و یک دم آنچه را نگرفته بودید از جهان گیرید. شما ای صاحبان وقت بشتابید، بشتابید، بشتابید.